اگر انسانی تا 18 سال ساخته نشد، بعدش هیچ کسی او رو ساخته نمیکنه. اگر انسان در 18 سال تربیت نشد، دیگه با تمام فشاری که وارد میکنیم، پلیس، اردو، هر چی میکنیم، جلو جرایم گرفته نمیتونه. بناهن معلمی در حقیقت معماری جامعه است، معماری جهان است. در غیر از دوستای نازنینم، اگر بر معلم ارزش قائل نشیم و زمینه ساختن برش ندیم، جهان به چیزی که امروزه میبینیم تبدیل میشه. جنگ، فقر، نابرابری، دربدری، زورگویی